نگرانی از آنچه که گسترش روزافزون فساد اداری در کشور میگویند، این عالمان دین و خطیبان مسجد را واداشته است تا از سراسر کشور در کابل گرد بیایند. بر تطبیق قانون نظارت بر تطبیق استراتژی مبارزه علیه فساد اداری و استراتژی ملی مبارزه علیه فساد اداری تعلل نورزیده و تمام اقشار جامعه را در این مبارزه شریک سازند. در همین حال در دومین روز این نشست و نیز در مراسم پایانی این نشست، رهبران حکومت وحدت ملی بر نیاز به ادامه همکاری های عالمان دین در پیکار با فساد تاکید می‌ورزند. حکومتداری ضعیف باعث تقویه فساد میشه، تقویت فساد باعث ضعیفتر شدن حکومت میشه. ناامنی اگر تأثیر داره بالای فساد، اما خود فساد هم ناامنی میاره. وقتی چه عبادت روانی به غصب مکی بانده، داخل چنگ غصب کی؟ غواری چه نمونه در کن؟ لجومات نه نمونه واخلی. شرکت کنندگان این نشست در یک قطعنامه هشت بندی از نهادهای عدلی و قضایی می خواهند که در برابر فساد پیشگان برخوردهای سخت گیرانه داشته باشند و نیز از مقامهای بلند پایه دولتی می خواهند که در این راستا از این نهادها پشتیبانی کنند. فساد اداری باعث تشدید ناامنی و بیعدالتی در کشور گردیده و متاسفانه کشور ما در لیست کشورهای فاسد جهان قرار دارد. این نظریات و پیشنهادات را همکاران کار میکنند. ما وعده میتونم که با کمال امانتداری تمام از اینا در گزارش این کنفرانس منعکس میشه. پیش از این سیگر یا بازرس ویژه ایالات متحده آمریکا برای بازسازی افغانستان گفته است که مقامهای حکومت افغانستان تنها 10% از تعهداتشان را در پیکار با فساد اداری عملی کردند و نتوانستند که جلو زورمندان و افراد فاسد را بگیرند.